پیروان ساورون در ارباب حلقه‌ها پر از رمز و راز هستن. بعضیاشون اسم دارن و بعضیاشون اصلا مشخص نیست که در گذشته چه کسانی بودن، مثل نازگل‌ها که فقط 2 نفرشون اسم دارن. البته بدون شک نازگل‌ها وفادارترین یاران ساورون هستن. تو ویدیوی امروز میخوایم به قوی ترین خدمتگزاران ساورون بپردازیم. پس با کانال سارامون همراه باشید. اول از همه بریم سراغ یه تریلر خفن. Because of you! فصل دوم حلقه‌های قدرت چند شخصیت بودن که شخصیت‌های شرور به نظر می‌رسیدن و همه فکر می‌کردیم این شخصیت‌ها قراره به عنوان عضوی از ارتش ساورون باشن، ولی خب در ادامه متوجه شدیم که مخالف ساورون شدن، مثل شخصیت آدار. اما این پایان ماجرا نیست. ساورون در تمام تاریخ داستان‌های تالکین خدمتکارانی داشته که هر کدوم قدرت‌ها و تأثیرات زیادی داشتن. حالا دونه دونه از مهمتریناشون رو توی این ویدیو براتون معرفی میکنم. کاپیتان شاگراد یکی از بالاترین و مهمترین افراد ارتش ساورون و کاپیتان اورک 2 برج هستش. سم اونو وقتی که افرادش فرودو رو به سیریت اونگون می بردن تعقیب میکنه. 2 برج قسمت دوم از اثر بزرگ تالکین یعنی ارباب حلقه‌ها هستش که از دید سم روایت میشه در مورد شخصیت کاپیتان شاگراد. البته شاگراد وفادارترین اورک ساورون نبود، ولی فرماندهی پادگان برج سیریت اونگون رو بر عهده داشت. وقتی ازش پرسیده شد که برای گشت زنی تو گردنه کوه نزدیک لانه شلوب چی کار میکنه، پاسخ داد در این گردنه من فرمانده هستم. اون با گورباگ توطئه کرد که به جایی برن که تو اونجا رئیس بزرگی وجود نداشته باشه. البته در برابر اصرار گورباگ برای حمله به فرودو بیهوش به دستور ساورون از فرودو دفاع کرد. گورباگ کاپیتان اورکی بود که به شاگراد در سیریت اونگول پیوست و فرودو رو توی 2 برج پیدا کرد. به گفته سم اون حدود 80 اورک رو فرماندهی میکرد و به نظر میرسید که عضو اهل میناس مورگول باشه. ظاهرا هم از شاگراد قدرت و هوش بیشتری داشته، چون فهمیده بود که فرودو تنها نیست، که این نشون میده
این اورک‌ها موجودات بدون اراده نبودن. هرچند که ساورون از کنترل ذهن روی بعضی از اورک‌ها استفاده میکرد، اما اونا موجوداتی سخنگو و متفکر بودن. حتی تالکین در اواخر عمرش هم برای اورک‌ها حق و حقوقی در نظر گرفته بود، یعنی اینکه اونها رو به عنوان موجودات هوشمند قبول کرده بود. بولک پسر آزوگ یکی از رهبران قدرتمند اورک‌ها در کتاب و فیلم هابیت بود. بعد از کشته شدن پدر بولک، او فرمانده اورک‌های شمالی میشه. بولک رهبر ظالم اورک‌های شمالی با دورف‌ها، انسان‌ها و الف‌ها توی نبرد 5 ارتش مبارزه کرد. البته شکست خورد، ولی خب باعث شد خیلی از دشمنان ارباب ساورون رو ضعیف کنه. البته توی کتاب به صورت مستقیم نگفته که آزوگ و بولک به ساورون وفادار بودن، ولی در کل کارایی که کرد یه جورایی به نفع ارباب ساورون تموم شده بود. در آخر هم بولک 142 سال عمر کرد. آزوک معروف به آزوک رنگ پریده یا آزوک ناپاک کننده که عمر طولانی هم داشت و توی داستان هابیت ها هم دیدیمش. آزوک توی موریا حکومت میکرد که اونجا را از دورف ها گرفته بود. وقتی که در دوره سوم ارباب ساورون به همراه مخلوقاتش به سمت مردم موریا اومد، آزوک نقش خیلی مهمی توی بزرگتر کردن رهبری ساورون داشت که در نهایت هم سرنوشتش توی هابیت ها دیدیم. گودموگ که نیروهای زیادی توی ارباب حلقه‌ها تحت فرمان خودش داشت، ولی به اندازه آزوگ اونقدری بهش توجه نشد، ولی توی داستان ارباب حلقه‌ها خیلی نقش مهمی داشت. نژاد گودموگ توی رمان تالکین هیچ وقت مشخص نشده، اما پیتر جکسون برای نشون دادنش دست به یک کار خلاقانه زد. اونو به اورک تغییر شکل یافته نشون داد. با این حال بعیده که گودموگ یه نازگل باشه، چون اسمش از روی یه فرمانده قدیمی باروک نامگذاری شده بود و اشباح حلقه زمانی رهبران انسان‌ها بودن و احتمال اینکه یه اورک از روی باروک نامگذاری بشه بیشتر از یه انسان بود. در هر صورت این رهبر قدرتمند ظاهراً یه سرباز وفادار و موفق بود. جهان ساورون تو رمان تالکین و فیلم بازگشت پادشاه پیتر جکسون از پیروان وفادار و قدرتمند ساورون بود. اون توی دوران جنگ سوم حلقه پیداش میشه تا با یاران حلقه تو خارج از دروازه سیاه مذاکره کنه. با توجه به کتاب ارباب حلقه ها، جهان ساورون یه نومنوری سیاه پیرو ساورون یا از نوادگان یکی از پیروان ساورون هستش که در اصل اهل نومنور بودن. بیشتر از این در مورد این شخصیت نمیگم، چون میخوام یه ویدیو جداگونه براتون بسازم و کامل معرفیش کنم. شما هم اگه دوست داشتید از این ویدیو با خبر بشید، کانال رو حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا به محض انتشارش از این ویدیو با خبر بشید. بریم برای معرفی بعدی. طبق کتاب سیلماریلیون، تورینگ و تیر پیام‌آور ساورون تو اصل اول بود. لوثین و هومان با اون مواجه میشن و اونو میکشن. بعدش لوثین پوست اون از بدنش جدا میکنه و به عنوان لباس مبدل میپوشه تا بتونه به ساورون نزدیک بشه و بهش نفوذ کنه. جایی گفته نشده که اون مایا هستش، ولی خب اون شکل خوناشان به خودش میگیره و به آنگباند پرواز میکنه تا به ساورون گزارش بده. اینجا یه جورایی ثابت میشه که یه مایا بوده، چون طبق کتاب سیلماریلیون مایاها میتونستن تغییر شکل بدن.
اگر اون مایا باشه پس جاودانه بوده، یعنی فقط شکل فیزیکیش از بین میره. پس بعد از اینکه لوسین اونو میکشه و پوستشو میکنه طبیعتا نباید مرده باشه، ولی معلوم نیست که چرا توی عصر سوم دهان ساورون جاشو میگیره و پیام آور میشه. خب از اینجا به بعد میرسیم به 3 نفر برتر لیست. یکی از 2 شبح حلقه که اسمی ازشون هست خمول که یکی از وفادارترین پیروان سارون تو ارباب حلقه بوده. اشباح حلقه یا همون نازگل‌ها به خاطر اینکه یه جورایی توی دنیای ارواح هستن با سلاح‌های عادی مثل شمشیر آسیب نمیبینن. خب سوال اینجاست که مری و ایوین چجوری تونستن که پادشاه جادوگر آنگمار رو بکشن؟ که جوابش اینه که سلاح مری برای مقابله با جادوی سیاه ساخته شده بود و یه سلاح معمولی نبود. توی نسخه‌های اولیه داستان ارباب حلقه از اسم برک استرلی استفاده شده که نشون میده اون در واقع اهل سرزمین شرقی رون هستش، هرچند این هم هیچ وقت ثابت نشده که درسته یا نه. ویچ کینگ آنگمار رهبر 9 شبح حلقه سارون بود. چاقوی مرگل اون قربانیاشو مسموم میکرد و اونا رو ذره ذره به سمت دنیای اشباح میکشون. آنگمار رو نمیشد کشت. اون رهبر ارتش سارون تو جنگ حلقه بود و یه گاندور رو تو اوایل عصر سوم نابود کرده بود یه جورایی. آنگمار همچنین باعث شده بود که دیگه گاندور پادشاهی نداشته باشه، به خاطر اینکه آخرین پادشاهی که از نسل ایسیلور بود و کشته بود. هرچند آراگورن بعداً تاج و تخت رو به دست میاره، ولی در نهایت هم مری و ایوین تونستن با سلاح جادوییشون آنگمار رو شکست بدن. سارومان را از طریق یکی از پالانترهای گوی کریستالی جادوی ارباب حلقه فاسد میکنه و اونو به مسیری تاریک هدایت میکنه که نمیتونست ازش برگرده. هرچند که سارومان یکی از 5 ایستاری بود که توسط والارها برای مخالفت با ساورون به سرزمین میانه فرستاده شده بودند، ولی سارومان آتش قدرت داشت. به خاطر همین به ارباب سارون این فرصت رو داد که بتونه سارومان رو فاسد کنه. از اونجایی که سارومان و سارون هر دوشون مایا بودن، ذاتاً قدرت‌های یکسانی داشتن، اما سارومان از نظر جادویی به سطح سارون نرسیده بود و مثل ارباب سارون و گاندورف حلقه قدرت نداشتن. هرچند زیر دست سارون بود، ولی حرص و طمعش باعث شد که به زودی خواهان به دست آوردن موقعیت سارون برای خودش بشه. با اینکه اون برای مدتی قدرتمندترین خدمتگزار سارون بود، اما بی‌وفاییش باعث شد که به اندازه نازگل‌ها تاثیرگذار نباشه. چطور بود؟ من مهمترین خدمتگزارای سارون رو براتون معرفی کردم. قصد دارم برای هر کدومشون مثل دهان سارون به طور جداگونه هم براتون ویدیو بسازم که اونجا کلی سورپرایز براتون دارم، چون تا جایی که بشه سعی میکنم معرفی کامل بکنم ازشون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و مثل همیشه منو حمایت کنید. دوستتون دارم. خدافظ.